سرپایی بله سرپایی کسی چی قسکلو شیل مطلب اینا ضرورت داره که خالی کوی جگه داشته باشه که بله شی چیزا جور کنه غار جور کنه تو چی قسکلوش و طوال زنده نوش نزدیک نشتخ یعنی مو کنه یکی آورده آو خونون جدی گل بیش آو که آو بخان که بال بدین اما ورده تایمین چیز کسته یکتن نه تایمین جره نزیش تو خیلی نزیش تایمین بالا مساو فل چی کسته تایمین جره آو بالا ورده ده گل بزن تو خاطر امیره باش کرده تو خیلی دیگه چیزارم ورده ده بزن تو خاطر کریبا این جماعه ده خانه جور کرده بیاما تو خیلی که بیچارگو اینجی یعنی رنگه کشتی وری جور کرده خبره رافت بخان که آو تاوال شده سر کنار جگه شی برده دیگه نه خالی کو جگه پیدا کرده که کشتی رنگه کشتی وری خود خالی کو چاو کنه بده لپا قرار آوردن خودون خود چپلی چسبنده چپلی رنگه کشتی وری دیگه ما اول نه مطلب برای انسانا کشتی حضرت نوح نه برای ازی کلیمز یا برای ازی شیلز کسته یعنی کشتی کلیمز دیگه عالم نیه پیغمبر از نکنه این آدمی چی خریده